Hello guys, there is one crypto coin about me. They call it Smash. Let's smash together guys. Let's go. خب بچه داستان از این قراره که حمزه چیمایه و تیمش متهم به کلاهبرداری شدن. یه کلاهبرداری که توی بازار کریپتو و ارز دیجیتال انجام شده و اینجوری که میگن این وسط حداقل 1,000,000 دلار پول مردم خورده شده. حالا این پولا کجا رفتن و اینکه آیا حمزه توی این کلاهبرداری دست داشته یا نداشته رو شما خودتون آخر این ویدیو میتونید قضاوت کنین. من هر چیزی در مورد این داستان میدونم اینجا واسه شما تعریف میکنم، قضاوت با خودتون. ولی خب داستان از اینجا شروع شد که نزدیک 1 هفته پیش حمزه چیمایو توی توییتر که الان اسمش شده ایکس، اونجا اومد از هواداراش پرسید که بچه‌ها من میخوام وارد بیزنس کریپتو بشم، به نظر شما توی کدوم کریپتوکارنسی سرمایه گذاری کنم؟ همونجور که میدونید خب ارزهای دیجیتال زیادن، بیت کوین، اتر، 1000 تا چیز مختلف هست و اونجا حمزه اومد از طرفداراش نظر خواست. حالا من اون توییتو که حمزه اون روز زد دیدم، ولی خب دیگه نرفتم بخونم طرفدارا چی جواب دادن. ولی خب فردای همون روز حمزه اومد یه توییت جدید زد و همراه با اون توییت یه ویدیو هم منتشر کرد که شما اول همین ویدیو دیدین و اونجا اومد گفت که بچه‌ها یه کریپتو کوین جدید به اسم من اومده بیرون و اسمش هست سمش. Let's smash together guys. اومد واسه یه کریپتو کوین خودش تبلیغ کرد. حالا دوستانی که نمیدونن سمش چیه، ببینید بچه‌ها، سمش یه کلمه ایه که حمزه چیمایو زیاد از اون استفاده میکنه. شما توی هر مصاحبه‌ای با حمزه نگاه کنین، وقتی که داره در مورد حریفاش صحبت میکنه همش میگه I'm gonna smash this guy, I'm gonna smash that guy. اینو له میکنم، اونو له میکنم و همه رو له میکنه دیگه و از این کلمه زیاد استفاده میکنه. به خاطر همین الان این کریپتو کوین که درست کردن این کلمه که زیاد استفاده میکنن اسمشو گذاشتن رو اون. حالا ببین بچه‌ها، من این توییتم دیدم ولی بازم به نظر من عجیب نبود. گفتم خب حالا حمزه اومده تبلیغ کرده دیگه، از این کریپتو کوین خودش تبلیغ کرده، چیز عجیبی نیست. ولی خب فرداش دیدم چند تا سایت بزرگ اومدن نوشتن که حمزه چیمایو و تیمش متهم به کلاهبرداری شدن. یه کلاهبرداری پامپ اند دامپ. پامپ اند دامپ حالا چیه؟ پامپ اند دامپ یه اصطلاحیه که توی دنیای کریپتو و ارزهای دیجیتال استفاده میکنن و معنیش اینه که شما به شکل کاذب و مصنوعی قیمت یک ارز دیجیتال رو میبرین بالا و وقتی که خیلیا رفتن اونو خریدن شما یهویی همه چی رو میفروشین و خدافظ، پولا رو میگیرین و فرار. بهم میگن پامپ اند دامپ. و همونجوری که اینجا میبینید توی همین مقاله‌ای که اینجا شما تو تصویر میبینید، اینجا اینو نوشته دیگه، کانال MMA Mania. حمزه چیمایو accused of pump and dumping his own smash crypto coin. یه کریپتو کوینش رو چیز کرد دیگه، پامپ اند دامپ کرد، قیمت رو برد بالا، انداخت زدن تو سرش، فروختن، پولا رو گرفتن و یه جورایی در رفتن. البته خب همونجوری که گفتم اینجا گفتن accused، متهم شده. حالا ببینید بچه‌ها کی به این داستان پی برد؟ چون که من فرداشم میدیدم میگفتن که آره اون سکه دیجیتال حمزه که اسمش بود سمش سقوط کرده، خورده تو سر قیمت. ولی اونجا همچین فکر زیادی نمیکردم که پول خیلی خورده شده، نزدیک 1,000,000 دلار خورده شده و اینا. من این چیزا رو زیاد بهش فکر نکردم اون لحظه. ولی خب ببین یک کاراگاهیه که آنلاین کار میکنه. کاراگاه نمیشه اسمشو گذاشت. یه آقای به اسم زک ایکس بی تی، یه اکانت توی توییتر، این مچ کلاهبردارا رو میگیره. اونایی که توی دنیای کریپتو کلاهبرداری میکنن این مچ اونا رو میگیره. این مچگیره. الان تصویرش هم بعداً بهتون نشون میدم. این قشنگ فردای همون روز که قیمت سکه حمزه سقوط کرد اومد گفت که حمزه تیمت خیلی بیکفایته. شما خودتون رفتین 78% تموم سوپلای رو خریدین، 78% تموم اون سکه هایی که قرار بود بفروشین، سکه های دیجیتال ها، 78%شون رو خریدین که قیمت رو ببرین بالا، بعد همش رو فروختین. تموم پولایی هم که گیرتون اومده همه اینا هم ربط میشن به حسابایی که
حسابای بانکی خودتون. یعنی اصلا خیلی تابلو تقلب کردین، تیمت خیلی تابلو تقلب کرده. چجوری تو اومدی شهرت تو اینجوری خراب کردی؟ این آقا بود که اومد مچه حالا این داستانو گرفت. خب الان اینجا هم بذارین اول صحبتاشو گوش کنم، بعدن ترجمه‌ش هم واسهتون میخونم. اینجا عکسش هم زدن. این آقای زک اکسپیتیه که اومد حالا مچه اینا رو گرفت. Well. Just when I thought this guy couldn't be more of a disappointment, Hamzat Chimaev has topped it all. Because yesterday, Hamzat Chimaev and his team dropped a crypto coin called Smash and made multiple videos promoting it to his followers. And in under 24 hours, he rugs the coin and steals up to $1 million from his fans that invested in his coin. And of course, the geniuses on his team and himself immediately got exposed for it. And people were able to track the scam right back to him with the exact wallet addresses that he used. And Hamzat went on. قشنگ بعد از این داستان حمزت اومد تموم پستاشو پاک کرد که در مورد این داستان کریپتو بودن. حالا بذار بگم این چی گفت بهتون. من اینجا ترجمه کرده بودم که خودم بخونم واسه شما. گفته که دیروز حمزت چیماهه و تیمش یک ارز دیجیتال به اسم اسمش راه اندازی کردن و ویدیوهای تبلیغاتی متعددی برای طرفداران خود ساختند. در کمتر از 24 ساعت اونا کنترل سکه رو به دست آوردن و تا $1,000,000 از طرفدارانش که در این ارز سرمایه گذاری کرده بودند سرقت کردند. حالا این حرفای این آقاست. میگه اینا دزدیدن دیگه از طرفدارش. البته تیم به اصطلاح صادق او و خودش بلافاصله رسوا شدن و مردم توانستن با ردیابی تراکنش‌های بلاکچین مستقیما کلاهبرداری رو به او و آدرس کیف پولهایی که استفاده کرده بود مرتبط کنند. چیماهف بلافاصله پس از این راک پول که گفتم پس از این کلاهبرداری تمام ویدیوهای تبلیغاتی خود را حذف کرد. حالا اینم آخر سر اومد گفت که خیلی ناراحت کننده است که فردی در آستانه فوق ستارگی به کلاهبرداری از طرفداران خودش برای مبلغ کمی پول برسه، چون که به احتمال زیاد او تنها بخش کوچکی از این مبلغ دزدی را به دست آورده. حالا به گفته این بعدش هم آخر این مقالم حالا این کانال ام جانکی اومده گفته که آقا ما فقط میایم این خبر رو میدیم، ما اینجا کاراگاه نیستیم. یعنی اینا مثلا گفتن آقا شما خودتون اینجا قضاوت کنین. این حالا کسایی که این مقاله رو نوشتن. ولی خب این آقای مچگیر، آقای زک، همین کانال توییتری، این حرفایی که بود که اومد زد، بعدش هم اومد چند تا عکس منتشر کرد از این نمودارای حالا کریپتو و این حرفا. من خیلی زیاد توی این داستانای کریپتو و این حرفا نیستم. من فقط سعی میکنم متوجه بشم اینا دارن بیشتر در مورد چه چیزایی صحبت میکنم. خیلی زیاد نمیخوام عمیق وارد این داستان بشم. فقط میخوام تا حدی تعریف کنم که شما با این داستان آشنا باشین. خب آقا این آقای زک اومد این پستو زد. بعد همونجوری که خودش گفت حمزت اومد تمام این پستا رو پاک کرد، چون که یه جورایی انگار گندش در اومده بود. ولی بعد آقای مگدی شاماس منیجر حمزت اومد یه توییت زد، گفت که میخوام در مورد این داستانی که اتفاق افتاده صحبت کنم. یه گروهی از طرفدارا، همون روز اول که داشتم واسهتون تعریف میکردم گفتم حمزت اومد توی توییتر گفت که من میخوام سرمایه گذاری کنم، به نظر شما تو چه ارزی سرمایه گذاری کنم. اون روز میگه یه گروهی از طرفدارا با ما تماس گرفتن و گفتن که آره ما مثلا این کاره ایم و میخوایم یه ویدیو پر کنیم با حمزت که بیاد این کریپتو کوین اسمش رو تبلیغ کنه. با من اینجوری تماس گرفتن. منم گفتم اوکی. این اتفاقی بود که افتاد. شاید گولم زدن نمیدونم. این حرف اینه. گفته maybe I was misled. حمزت اصلا روحش از این داستان خبر نداشت که چجوری و این حرفا. من بودم که این با این کارا توافق کردم. منیجرش اومده خودش رو سپر کرده حالا واسه حمزت. خب و این اخباری که الان اومده بیرون و میبینم نزدیک $1,000,000 پول همه خورده شده، خیلی اخبار بدیه واسه من. و من در حال حاضر دارم دنبال اونایی میگردم که مسئولن، ببینم میتونم چیکار کنم. عذرخواهی میکنم هم از حمزت هم از همه اونایی که میشه گفت پولاشون خورده شد و اینا، و گفت که شما رو آپدیت میکنم در آینده. بعد دوباره این آقای زک گفته که حمزت چند بار اومد از این سمش تبلیغ کرد.
دیگه این نمیدونم و این حرفا نیست اینجا. حالا این حرفا اینا یکم اینجوری با هم کلکل کردن و اینا. و حالا بعد از این ببین بچه، این حالا داستانایی بود که تا دیروز اتفاق افتاد. خب بعد خیلی از طرفدارا اومدن حمله کردن به حمزه که داش این اصلا حرامه، بگه تو مسلمون نیستی، چون که اینا هم مثل سهامه دیگه، هم مثل سهامه، هم بعضی وقتا مثل شرط بندی هم آدم میتونه شاید بهش فکر کنه دیگه. چون مثلا یوهی مثلا آدم روی یه چیزی سرمایه گذاری میکنه، مثلا میره بیت کوین میخره، بیت کوین مثلا امروز $1 امکان داره فردا $10 شده باشه، بعد مثل شرط بندی مانند دیگه. مثلا آدم با خودش میگه بذار $1 بخرم، شاید فردا شد $10 شد سریع بفروشم. حالا یه عده از طرفدارا میگفتن داش مگه تو مسلمون نیستی، چرا رفتی تو این داستانا و اینا؟ واکنش چند تا از طرفدارا رو واسهتون بخونم، مثلا ببین تو سوئد چجوریه. حالا من میتونم اینجا واسهتون ترجمه کنم. حالا خیلی‌ها محکوم کردن این داستان حمزه تو. مثلا یکی میگه آقا این دزد. یکی اینجا نوشته بود که حبیب نورماگومدوف زیر مالیات در میره، حمزه هم کلاهبردار شده. یکی مثلا اومده گفته که 100% میدونسته داستان چیه. یکی اومده گفته که شهرت تو کامل از بین بردی، که کامل موافقم. شان استریکلند هم به این داستان واکنش نشون داد که الان اونو بهتون نشون میدم. حالا این واکنش مردم و اینا رو بذارین کنار. دیروز حمزه چیمایف اومد داخل توییتر یه ویدیو منتشر کرد. خب که الان اینجا می‌خواستیم اینو با هم دیگه نگاه کنیم. حمزه اومد گفت که سلام بچه‌ها، لطفاً به این ویدیو پایین نگاه کنین، تمام سوالایی که دارین توی این ویدیو جواب داده شده. یکی از اونایی که پشت این راه اندازی سکه اسمش بودن یا اون کریپتو کوین اسمش بودن این آقا بوده. مثل این که اومده گفته به حرفای این گوش کنین، واسه تو اینجا توضیح داده که چه اتفاقی افتاده. حالا بریم حرفای اینو با هم گوش کنیم. Hi guys, I was a part of the team working on the Smash token that we did as a fan community token to pay homage to Khamzat Chimaev. We just want to make it clear that we were never in direct contact with Khamzat. ما اصلا با حمزه هیچ کنتاکتی نداشتیم، هیچ رابطه‌ای با حمزه نداشتیم، فقط میشه گفت اون ویدیو رو واسمون فرستاد. And Khamzat has no direct involvement with the token whatsoever. خب معلومه حمزه توی اون داستان نبوده. حمزه دکتر مهندس که نیست بشین اونجا برنامه نویسی کنه. خب شما این کار انجام دادین، همه میدونین دیگه، همچین چیز عجیبی نیست. چه چیز عجیبیه داش؟ معلومه شما بودین. We were in contact with his manager who we sent the videos to of the Smash token and we asked him to share them because it's a fan token and it would be fun for the community and for his fans, and that's why his manager agreed and nothing else. میگه با منیجرش بیشتر رابطه داشتیم، یعنی با اون صحبت میکردیم، ویدیو واسه اون میفرستادیم، اون واسه ما میفرستاد این حرفا. Regarding the supply, yes, we sniped 80% of the supply and we still own almost 80% of the supply. We did not sell, we were not the cause of the major downfall that happened in the token. میگه آره ما 80% تموم ارزهای دیجیتالی که ربط داشتن به همین کریپتو کوین خریدیم. آره ما 80% رو خریدیم ولی هیچ کدومش رو نفروختیم، همش هنوز همش رو داریم. ما باعث ریزش قیمت اون کریپتو کوین نبودیم، ما نفروختیم بقیه فروختن. اینجوری گفته. Everything is public. You can track all the wallets. There is no scam that has been happening. میگه همه چی پابلیکه، شما میتونید برید نگاه کنین، چیزی واسه قایم کردن نداریم ما این حرفا. It's simply people that bought early that sold very late and took profits. And اینو نمیفهمم. میگه کسایی که اینا رو فروختن کسایی بودن که خیلی سریع اینا رو خریدن، خیلی دیرم فروختن. منظورش اینو نمیفهمم خداییش. میگه خیلی زود خریدن، خیلی دیرم فروختن. دیر یعنی کی؟ همه این اتفاقات کمتر از 24 ساعت اتفاق افتاد. یعنی من اینو اینجا واقعا متوجه نمیشم منظورش چیه. شاید چیزی میگه که من متوجه نشم. And neither is it Khamzat's team nor us who caused that. And yeah, that's it. اینا هم حالا به هر حال میگن که آقا ما نبودیم. حالا این پسره هرچی اومده قیافشو نشون داده، میدونین اینم حالا خودش حالا باز یه جرأتی میخواد، اومده خودشو نشون داده ما نبودیم. حالا ببین بچه‌ها، من چی میگن کاراگاه آنلاین این کلاهبرداریای
کریپتو این حرفا نیستم، نمیخوام ادای اینا رو در بیارم، فقط دارم حرفای اینا رو واسهتون میگم، چیزایی که نمیفهمم و میگم. حمزه اومد این توییت رو زد و این ویدیو رو منتشر کرد. بعد دوباره این آقای زک اومد به توییت حمزه جواب داد. امروز اومده این توییت رو زده، گفته سلام حمزه، توی این ویدیوی بالا این آقا اومده گفته که ما هیچ چیزی نفروختیم و گفته که ما باعث کاهش قیمت نشدیم. شما میتونین همه چیز رو برین ترک کنین و ببینین حسابای آیا چیزی فروخته شده یا نشده. هیچ اسکمی اینجا وجود نداره، ما نبودیم. در حالی که من رفتم همه چیز رو ترک کردم و این ویدیو دروغه، چون که من میبینم تیم شما بیشتر از 250,000 توکن فروخته. خب و همونجوری که دیدین توی این ویدیو این آقا اومده بود گفته بود که آره ما 80% اون ارزهای دیجیتال رو خریده بودیم ولی هیچ چیزی رو نفروختیم، هنوز هم داریم. ولی خب حالا اینجوری که این آقای زک میگه، مثلا این آقا دروغ داره میگه و میگه خیلی از این چیزایی که فروخته شده به حسابهای بانکی این تیم خودتون وصله، اینجوری که حالا این آقا گفته. حالا این بچه این از این. حالا وقتی که حمزه اومد این توییتو زد، شان استریکلند هم اومد به این داستان واکنش نشون داد. خب حالا جالبیش اینه که حمزه هم که اومد این توییتو زد، شان استریکلند اومد اینجا واکنش نشون داد. شان استریکلند اومد گفت که همچین آفرایی هم به من دادن، همچین پیشنهادایی به من دادن، ولی من هیچ زمانی حاضر نشدم همچین کارایی انجام بدم. داداش تو پولداری، داره به حمزه میگه چجوری حاضر شدی همچین کاری با طرفدارات انجام بدی؟ بعدش اومده نوشته که گفته من زیادی توی ایکس بودم، زیاد تو توییتر اومدم توییت زدم، اینو میگم و میرم. میگه این 100% حمزه اومده سر طرفداراش کلاه گذاشته. حالا به گفته شان استریکلند. چجوری میدونم اینو؟ گفته که آقا همچین پیشنهادایی هم به من شده، شما یا آدم درستی هستین یا نیستین. شما نباید بذارین این خبر توی خبرهای دیگه ناپدید بشه. یعنی همینجوری بیان در موردش صحبت کنین که یعنی مثلا بیاین یه جایی سر مچ حمزه تو بگیرین. همونجوری که میدونین الان جدیدن حمزه و شان استریکلند هم یکم با هم کلکل پیدا کردن. قبلا چند دفعه با هم تمرین کردن. حمزه تو باشگاه اونجا قبل از اینکه حالا ویزا شد بهش دیگه ویزا ندن و این حرفا، واسه آخرین فایتش تو لاس وگاس رفته بود تو باشگاه شان استریکلندینو، اونجا تمرین کرده بودن با هم دیگه. الان بعد از اون حمزه تو چند تا ویدیو اومده گفته که آره من هیچ مشکلی ندارم، میتونم باش مبارزه کنم. اینجوری نیست که ما قبلا با هم تمرین کردیم الان نخوام باش مبارزه کنم. نه، از این حرفا نیست. من میام باش مبارزه میکنم. فکر کنم اونجا هم شان استریکلند یکم از این داستان شاکی شده باشه. ولی خب حالا ببین بچه‌ها، این داستان چه عواقبی داره واسه حمزه. به نظر من بچه‌ها حمزه اومد شهرت خودش رو نابود کرد. من نمیگم حمزه از این داستان با خبر بوده یا نبوده. اگر من مغزم اینجوری میگه، عقلم اینجوری میگه، اگر حمزه واقعا میدونست که قرار اینجوری بشه، پول مردم بالا بکشه، بعد اینجوری همه بفهمن بیان ازش صحبت کنن و اینو، هرگز نمیومد دست به همچین کاری بزنه. اگر میدونست تقلب و این حرفا کلاهبرداریه. چون که حمزه آخر دوران حرفه‌ایش نیست، الان نزدیک 30 سالشه. یعنی اینجوری نیست که مثلا بیاد آخرین سعی خودشو بکنه که یه پول هنگفتی به جیب بزنه و فرار. توی هر فایتی که الان انجام بده شاید نزدیک $1,000,000 رو شاید در بیاره با همه تبلیغا و چیزایی که داره. البته خب خیلی هم هستن، خیلی از طرفدارا اینو یادم رفت بگم، اینو یادم رفت بخونم، حالا تو جای سوئدی میخونم، میگفتن که آره فایتاش با رابرت ویریکر رو اینو اون کنسل میشن، بعد دیگه پولی نداره، پولاش ته کشیدن، مجبور یه کاری کنه. ولی خب من اینو میگم که اگر قرار بود یکی بیاد کلاهبرداری کنه، شاید آخر دوران حرفه‌ایش، مثلا وقتی که 40 سالشه، 37 سالشه که دیگه ندونه هیچ پولی نمیتونه در بیاره، شاید اونجا بیاد واسه یه ترای آخر یه کار اینجوری کنه. این الان خیلی باقی مونده. البته خب به نظر من خیلی کریرش لطمه خورده با اون دوستیش با اون رمضان قدیرو و اینا که نمیتونه وارد آمریکا بشه و اینا. الان هم خواستم یکم بیشتر اتفاقا به اون داستان اشاره کنم چون یه ربطی داره با اون داستان. خیلی به نظر من حمزه میشه گفت دوران حرفه خودش رو تقریبا نابود کرده. الان دیگه خیلی امکانش کمه حمزه بیاد
موفق بشه. میشه گفت با اون مریضیایی که داره و ویزا هم بهش نمیدن و میدونین الان این مشکل واسش پیش اومده و اینا، اصلا توی این 1 ماه اخیر شهرت حمزت بد ضربه دیده. شما فکرشو بکنین، حمزت اگر بخواد در آینده بیاد دوباره تبلیغ یه کریپتو کوینو کنه، آیا کسی میره میخره؟ اصلا آیا کسی جرأت میکنه دوباره حرفای حمزت رو باور کنه؟ نه. الان میرن همه میرن پولاشون خورده شده. حالا اونایی که رفتن خریدن که من اصلا واقعا نمیدونم چجوری بعضیا سری میرن میخرن، من اینو اصلا واقعا نمیفهمم. حالا من چیزایی که فقط میخونم، من هرگز همچین کاری نمیکردم. خب ولی خب میگیم حمزه بیاد یه چیز دیگر رو تبلیغ کنه، این داستان باعث میشه که شهرت حمزه بره زیر سوال و شاید خیلی دیگه حرفاشو باور نکنن. به خاطر همین میگم اصلا یه جورایی شهرت خودش رو خراب کرد و اگر میدونست این کلاهبرداریه شاید این کارو انجام نمیداد. دیگه معذرت میخوام حمزه که دیگه خرم که نیست که، یعنی میدونست اگر من بیام این کار انجام بدم آبرون بره، دیگه بعد شهرت خودمو خراب میکنم. شاید اون تیمی که پشت این داستان بوده مثلا بیشترین پولو بالا کشیده. حالا دیگه این قضاوت با خودتون، ولی خب من فقط همینو میخوام بگم، چون که من واقعا نمیتونم اینو باور کنم که حمزه میدونسته اینا قراره کلاهبرداری کنن و همه چیزو قبول کرده و اینا. میدونین این به نظر من یکم عجیب بود، چون که مطمئنم خودش هم این ریسکو رو میدونه دیگه. اگه مثلا چرا باید یه کاری کنه که بعدن احتمال داره آبروش بره؟ اصلا تابلوه. یعنی اصلا من فکر نمی کنم اونقدر به پول احتیاج داشته باشه که بیاد همچین کاری کنه. این همه تبلیغ و کارهای دیگه داره انجام میده، چند تا برند عطر داره، نمیدونم کارهای زیاد میکنه. بعد رفیق جونجونیش آقا رمضان قدیروف هم که همینجوری هر وقت پول میخواد بهش میده. حالا اینجا شاید یکم اغراق کردم، اینجوری نیست که ولی مثلا اینجوری که من شنیدم تو به حال چند تا ماشین سپورتی براش گرفته، چند تا ماشین درست حسابی براش، 3 تا فکر کنم ماشین براش گرفته، اینجوری که من قبلا میخوندم. و حالا ببینید بچه‌ها، من فقط همینو میخوام بگم، وقتی که شما همش دارین با آدمای عجیب غریب نشست و برخاست میکنین، چه انتظاری دارین؟ الان حمزت کجاست؟ الان حمزت توی ببخشید توی چچنه. ببین من اینجا این ویدیو رو چند روز پیش اینجا آماده کردم، توی این کوههای چچن و اینا. من رفتم قشنگ اینجوری نگاه کردم کجاست، چون لوکیشنش هم اینجا زده. حالا من اینجا روسی بلد نیستم ولی این لوکیشنشه، نمیدونم اینجا اسمش چی میشه، انگلیسی. البته اینجا رفتم تو گوگل پیدا کردم، لیک کزنویام اونجاست، یه جایی نزدیک سر مرز داغستان و چچن، جمهوری چچن و داغستان. یه لیک اونجا، یه دریاچه خیلی قشنگ و باصفاست. توی اون کوهستان و اینا حمزه داره اونجا با رفیقاش میگرده و تمرین میکنه و تمرین که چه میدونم تو پارکینگ و تو رستوران و تو خیابون داره تمرین میکنه. من تو باشگاه ندیدم تمرین کنه. تنها باشگاهی که دیدم حمزه تمرین کنه کجا بود؟ الان اینجا خیلی جالبه. نکنی اول بزن اینو کامل نگاه کنم. این دیگه نیستش، باش تو دیگه نیستی، اوکی. بزن فقط اینو بهتون بگم، بعداً بیشتر ادامه میدم. این عکسیه که قشنگ بعد از اینکه فایت حمزت و رابرت ویریکر کنسل شد، حمزت اومد توی اینستاگرام زد، گفت که بعضی وقتا خدا یه چیز دیگه واسه شما برنامه ریزی کرده، شما یه چیز دیگه رو میخواین، خدا یه چیز دیگه واسه شما برنامه ریزی کرده. این قشنگ فردا یا پس فردای این بود که حمزت از فایت رابرت ویریکر کناره گیری کرده بود. این پست اولش بود. خب اینجا زده 17 ژوئن، اینجا رو نگاه کنین. پست بعدی 23 ژوئن. آها، این قشنگ فردای فایت رابرت ویریکر بود و ایکرم الیسکروف. اینجا اومد گفت که رابرت ویریکر ما هنوز کارمون با هم تموم نشده و اومد به ایکرم گفت که ایکرم امیدوارم که هرچه سریعتر بهبود پیدا کنی. و اینجا کجاست؟ تو داغستانه. اینجا دیگه توی عربستان نیست، دیگه عربستان با بیابون برهوته، اینجا اصلا سبزه.
منظورم اینه که قشنگ فردای این که اکرم الیسکر و رابرت ویری که با هم مبارزه کردن، این دیگه همزاد تو داغستان بود. خب حالا یه چیز دیگه میخوام براتون نشون بدم، یه لحظه اجازه بدین. بعد ببین همزاد چه عکسی منتشر کرد توی کانال اینستاگرامش. این 3 تا پسرای رمضان قدیروفن. حالا تاریخ این عکس که 20 بذار من اینجا نشون بدم، اینجا قشنگ نشون داده میشه یا نه. 20 ژوئن. 20 ژوئن یعنی کی؟ بذار ببینم. قبل از این عکس 23 ژوئنه. بذار ببینم اون یکی عکس کی بود. این 17 ژوئنه. 3 روز بعد از این عکسی که کناری گیری کرد رفت چچن. قبل از این که این عکسو منتشر کنه با پسرای قدیروف توی اینستاگرام داره عکس میذاره. این 3 تا پسر قدیروف گرفتش که بیاد اونجا پسراش تعلیم بده دیگه. قبلا هم یکی دیگه رو داد، یه سوگلی دیگه داشت، یه فایتر چچن دیگه که یه فایت توی یو اف سی انجام داده بود. حالا شب بعدن در مورد اونم صحبت کنم. بعدن همون بلا رو سر همون آورد. اونو آورد بهش یه پست و مقامی داد توی چچن، نم رئیس سازمان ورزشیش کرد، یه چیز اینجوری داد. بعد که بیاد پسراش هم همینجوری مربی پسراش باشه. بعد یهو اون مرد، به شکل عجیبی کشته شد. حالا دیگه خدا میدونه چه اتفاقی اونجا افتاده. الان داره همون داستان رو سر همزاد پیاده میکنه. ولی خب فرق همزاد تو اون آقا اینه که همزاد خیلی معروف تره، شاید به اون سادگی نتونه این کار انجام بده، ولی الان قشنگ دوران حرفه‌ایشو خراب کرده. الان من چرا دارم اینجوری میگم؟ تو آقا مثل بقیه ستاره های یو اف سی که مثلا با آدمای درست و حسابی خیلی هاشون رفت و آمد دارن و اینا، چجوری بگم؟ ببین بچه‌ها، من مثلا ببینید الان حمزه تو اینا با، حالا کاری به پسرای قدیروف ندارم، کاری به اونا ندارم، با کسایی داره تمرین میکنه که هیچکی نمیشناسه. من نمیشناسم اینایی که باشون عکس میذاره. خداییش این کیه؟ مثلا این کیه؟ من نمیدونم این کیه. من اینا رو نمیشناسم خداییش. اینم باز پسر قدیروف، قیافش هم شکل خودشه. خب وقتی که تو ببین بچه، من اینا رو خودش خیلی هاشون رو نمیشناسم، اینایی که عکسشون رو میذاره و اینا. این حالا قبل از فایتش با ویتیکره. شما استوریای حمزه رو نگاه کنید. الان مثلا بریم استوریای حمزه رو با هم نگاه کنیم. بذارین نگاه کنم. بذار من اینجا نگاه کنم. مثلا این کیه؟ این کیه مثلا؟ این کیه؟ به جایی که تو باشگاه تمرین کنی، تو کوه و بیابون و اینا داری تمرین کنی. این کیه؟ این کیه؟ الان خب حالا میگه حمزه رفته اونجا، میگه حمزه رفته توی اینجا، توی این فضای کوهستانی و اینا یکم حالش بهتر بشه و این حرفا. اوکی. ولی خب من چیزی که میخوام به نتیجه اینجا برسم اینه که وقتی که شما با آدمای عجیب غریب نشست و برخاست میکنین، خب یعنی دور از انتظار نیست که اون آدما شاید توشون چند تا کلاهبردار و اینا باشه. متوجه این؟ الان مثلا اون تیمی که اومده مثلا واسه حمزه اون کریپتو کوین رو درست کرده، خدا میدونه اینا کیان. اگر یه عده از طرفدارا بودن، چجوری تو مثلا امروز میای از طرفدارا میپرسی بچه‌ها نظر شما چیه، توی کدوم کریپتو کوین سرمایه گذاری کنم؟ قشنگ فردای همون روز، در عرض یک روز، یک کریپتو کوین به اسم اسمش میاد بیرون. یعنی توی یک روز تو رسیدی، یه عده از طرفدارا اومدن به تو گفتن که حمزه ما میتونیم برای تو یک کریپتو کوین درست کنیم، ما میتونیم این کارو انجام بدیم. حالا میگیم مثلا این بعد تیمش، این آقا بعد تیمش، ما میتونیم برای تو یک کریپتو کوین درست کنیم. بعد توی 3-4 ساعت شما چجوری یه بک‌گراند چک رو اینا انجام دادین که ببین اینا واقعا کارشون درسته، قبلا این کارو انجام دادن؟ خدا میدونه. اگر واقعا انجام دادین و اینا مثلا حرفه‌ای بودن و این اتفاق افتاده، دیگه آدم به شک میکنه دیگه. ولی خب اگر میخواین اینجوری بگین که آقا ما اون بک‌گراند چک رو درست حسابی انجام ندادیم، این دیگه تقصیر خودتونه. یعنی در عرض یک روز شما بیاین این کار انجام بدین، واقعا آدم اینا میرن زیر سوال. به هر حال بچه‌ها، این ویدیویی بود که می‌خواستم اینجا در موردش صحبت کنم. به نظر من خیلی کار مشکوکی انجام دادن و اینکه این کار باعث میشه که شهرت حمزه چیمایف بد بره زیر سوال. یعنی در آینده، حالا ببین، شاید در آینده این اطلاعات بیشتری بیاد بیرون و اتفاقای بیشتری بیفته، من بیام بیشتر در موردش صحبت کنم. ولی تا اینجای کار، حتی با وجود اینکه حمزه اومد یه توییت زد و گفت که بچه‌ها اینو نگاه کنین،
و اون پسر اومد صحبت کردن، خیلی هنوز قانع نشدن و اون کاراگاه مچگیری که آنلاین داره کار میکنه توی توییتر اونم قانع نشده. و حالا منم کاراگاه اینترنتی نیستم بیام اینجا بشینم شبانه روز من به جای کریپتو اینا دارم دنبال MMA و این حرفا اطلاعات جمع میکنم، نه در مورد کریپتو. و از دانش من یکم میشه گفت تا اون حد میشه گفت تسلط ندارم روی کریپتو، نمیتونم اونجوری بیام نظر بدم. ولی خب مشکوکه دیگه، به نظر من مشکوکه آقا، خیلی مشکوکه. حتی اگر تو هم توی این داستان نقشی نداشتی، تقصیر خودته، همش تقصیر خودته، تقصیر حمزته. با آدمای عجیب غریب میری این ور اون ور و اینا و دیگه خدا میدونه این اتفاقا میفته. بعدش هم منیجرش، من نمیگم آدم عجیب غریب، منیجرش از اون روز اول من میبینم تو جای انگلیسی میگه آقا منیجر تو اخراج کن، تقصیر اونه. این منیجرش از اون روز اول تا به حال باهاشه، همدیگه رو خوب میشناسن. من نمیگم اصلا اخراجش کنه، من همونجوری که بهتون گفتم مثلا دیدمش، آدم با من که خیلی خوب بود، یعنی سلام علیکی دیگه بیشتر نمیشناسه، نمیدونم آدم سلام علیکی نمیشناسه، ولی بهش نمیخوره آدم بدی باشه. یعنی با خیلی از فایترها کار کرده، با پانیکیانزاد بوده، با رضا مددی، با خیلی از فایترهای باشگاه آل استارز با اون آقای مگدی میان بالا، یعنی با اونا همه در ارتباط، بهش میخوره آدم خوبی باشه. الکساندر گوستافسون میدونین این وسط یه میسی صورت گرفته، یا اونا بک‌گراند چک درست انجام ندادن که بازم به نظر من تقصیر خودشونه، ولی به نظر من این وسط بزرگترین تقصیر حمزته که همش با آدمای عجیب غریب نشست و برخاست میکنه، کسایی که اصلا آدم نمیشناسه. یعنی شما میبینید تو کانال حمزت هر روز با یه آدم جدید توی باشگاه جدید، همش تو چچن. خب یهو با پسرا قدیرو واقعا چه ربطی دارن به فایت شدن، رفیقای جونجونیت. بعد چه انتظاری داری؟ تو میای تو هر روز داری میری با پسرای اون عکسی و پس فردا انتظار داری تو آمریکا رات بدن؟ اون یکی از ژنرالای پوتینه، الان تو جنگ اون اوکراین هر روز داره لشکر فرستاده و اینا، توی اون داستان شریکه. بعد تو نمیتونی اونجا بری با اونا نشست و برخاست کنی. هر فایتر روسی اگر به اندازه حمزت اینقدر با یا چچنی یا چرا اسلام مخاچف و اینا اینقدر با همچین آدمایی سعی میکنن دوری کنن، با اونا خیلی زیاد ارتباط ندارن، این واسه میگم جای سوال داره. شاید حمزه خودش هم نمیدونم واقعا دلش میخواد، چون من اول فکر می‌کردم این دوستی شاید اجباری باشه، ولی الان دیگه دارم شک میکنم. چون که ببین وقتی یکی مهاجرت میکنه یه کشور دیگه، مثلا میگه آقا من تو کشورم مشکل داشتم، اونجا جنگ بوده، اونجا اینجوری که مثلا از اونجا نجات پیدا کنم، بعد دوباره هر روز میری برمیگردی اونجا، میتونستی تو سوئد حالا شاید بمونی. ولی خب یعنی این مشکل واسط پیش نیاد، ولی خب وقتی که خودت میری اونجا، من احساس می‌کنم الان این دوستی دو طرفه است دیگه اینجا گیر افتادی داداش، اینجا دیگه گیری. به هر حال بچه‌ها این ویدیویی بود که می‌خواستم بگم. خیلی از تقصیرها آدم باید گردن حمزت هم بذاره. شاید حمزت برنامه نویس نباشه، چیزای کریپتو اینا هم خیلی زیاد سر در نیاره، ولی اینکه همش با آدمای عجیب غریب هر روز رفت آمد میکنه و اینا، به نظر من یکم تقصیر خودشه. هر کی خربزه میخوره پا لرزش هم باید شب بشینه. بچه این ویدیویی بود که میخواستم بگم. نظراتتون رو زیر این ویدیو بنویسین. دمتون گرم، مواظب خودتون باشین. خداحافظ.